مسافرت‌های خانوادگی همیشه یه مشکلاتی دارن که باعث میشه شما مجبور شید اصلا باهاشون مسافرت نرید. مشکل اول هتل 5 ستاره شون. واکو چقدر هتل خوشگلیه، هتل 5 ستاره است، فقط 100,000 تومان بهش دادم، خیلی هم مفت خوبیه. ولی بابا این خونه که اصلا یه خرابه بیش نیست، چجوری 5 ستاره است؟ چی میگی واسه؟ اتفاقا 5 ستاره است، هم سخت داره هم جکوزی داره، تازه خیلی هم گرون دادم، 100,000 تومان خیلی گرونه، من فقط چک دادم تازه نقد ندادم. این حتی هتل منفی 5 ستاره هم نیست، چرا انقدر خسیس بازی در آوردی تو آخه؟ بله من خسیسم. نه منظورم اینه که نه خسیس نیستی، خوب گرفتی. همچین مدل خونه هایی همیشه یه چیزای کثیف داره، از دستمال توالت بگی تا تا درب ظرف بستنی و ماست. تنها شانسی که من آورده بودم این بود که اصلا توی بیشتر این خونه ها اصلا سوسک و مورچه و اینجور چیزا نبود، وگرنه همونم بود اصلا گوه میخوردم. مشکل دوم، فامیلا باید حتما بیان، نه این بی احترامی بهشون و همچی چیزای مزخرف. بابا فقط عمو کنار ما هست دیگه تو این مسافرت ها. طرف عمه هاتم هستن، عموهاتم هستن و تازه رفیقم هم هست، تازه اون یکی رفیقم هم هست. آخه بابا چجوری ما همه عموها رو تو این هتل 5 ستاره جا بدیم آخه ها؟ حرف نزن. الان بابا من چجوری اینجا جا بشم؟ الان به زود چند ساعت توی این گوشه موندم. الان من اصلا یه سوال دارم، اصلا من کجا بخوابم به نظرت با این وضعیت؟ واقعا با یه غریبه برم مسافرت بیشتر بنفهمم. مشکل سوم، برای 4 زدن خانواده یه فضای پیدا میکنن که تو فکرشو نمیکردی. اینجا بهترین فضای مناسب برای 4 زدن انتخاب کردم. ببین چقدر هوای جایی خوب. پدر من، تویی که این همه تجربه از مسافرت داری و این همه کار انجام دادی، الان میدونی ما کجاییم به نظره؟ آخه اینجا هم شد جای چادر زدن، اینجا فقط به درد دورچی ازم میخوره. دورچی کیه؟ الان به من فوش دادی؟ بگی که اومد؟ کمرم درد میکنه. در آخر هم یکی از مشکلاتی که باعث میشه اصلا مسافرت خانوادگی نرم، خب بچه‌ها با توجه به اینکه ممکنه خیلی خوش گذشته بهمون و خیلی خسته ایم و اصلا حال نداریم هیچ کاری انجام بدیم و قرار از شنبه باز باید بریم سر کار، ترجیح اینه که مرخصی بگیرید که ما نزدیک 1 ماه دیگه هم اینجا باشیم. 1 ماه دیگه؟ اصلا میدونی چه، من اصلا از همتون بدم میاد. گم شد بابا، اصلا بمیرید. درسته من الان گواهی نامه ندارم، ولی من میتونم تا تهران رانندگی بکنم، اصلا مهم نیست. همه هم بدون گواهی نامه رانندگی میکنم، مگه بده؟